دوستان برای درست کردن کالباس سالامی مرغ، سینه مرغی رو که داریم ما به قطعات کوچیک‌تر برش میدیم. بعد از اینکه مرغتون رو به قطعات کوچیک مکعبی برش دادین، داخل دستگاه آسیاب و یا میکسرتون و یا مخلوط کنتون تیکه های مرغتون رو بریزید و کنار بگذارید. تو مرحله بعدی تمام ادویه‌جات و نمک رو به آب یخ که داریم اضافه میکنیم. پاپریکا، فلفل سیاه، پودر جینجر، پودر زنجفیل و شکر و نمک رو هم اضافه میکنیم. تمام مواد رو کاملا با هم مخلوط میکنیم. مخلوط آب و ادویه‌جاتمون رو به مرغمون اضافه میکنیم و مرغمون رو با آب و ادویه‌جات کاملا میکس میکنیم طوری که به صورت یه خمیر لطیف در بیاد. خب دوستان میبینید که کاملا به صورت یک خمیر یک دست در اومده. این چیزی هستش که ما میخوایم در واقع مرغمون به این شکل بشه. ببینید دوستان مرغمون کاملا خمیری شده به این شکل. الان داخل قالب میخوایم بریزیم. قالبمون خیلی راحت هستش، از ماگ معمولی میتونید استفاده بکنید و یا میتونید از ماگ بزرگتر استفاده کنید. سعی کنید ماگتون کاملا داخلش استوانه‌ای باشه که کالباساتون گرد در بیاد، یا اینکه اگه مقدار بیشتر میخواین درست کنید میتونید پارچ معمولی هم که گرد و استوانه‌ای هستش ازش استفاده کنید. من چون مقدار کمتر درست کردم از 2 تا ماگ استفاده میکنم. تو این مرحله ماگمون رو مقداری چرب میکنیم تاشو و از کالباسمون داخل ماگ میریزیم. برای اینکه موادمون کاملا یک دست و در واقع بدون فاصله کیپ بشه، ما از ته لیوان رو یکم چرب بکنید و فشار بدید که کاملا حالت کیپ رو یه دست بکنه. مقداری بیشتر چرب بکنید و به این شکل میتونید کاملا کیپ رو یه دست بکنیدش. خب دوستان تو این مرحله کاری که میکنیم سر ماگمون رو با کاغذ شیرینی پزی میپوشونیم. به این شکلی که میبینید تو این مرحله ماگمون رو داخل یک قابلمه قرار میدیم. یه پارچه بذارید ته قابلمه‌تون، ماگا رو داخل قابلمه رو پارچه قرار بدین. سعی کنید تهشون صاف باشه و داخل قابلمه آب بریزید. تقریبا یه بند انگشت یا تقریبا 1 سانت از سر ماگا آب فاصله داشته باشه. در این مرحله یه پارچه تمیز روی سر ماگا به این شکل بذارید. در قابلمه‌تون رو بذارید و روی حرارت منتقل کنید. دوستان با حرارت ملایم رو به پایین اجازه بدید جوشای ریز بزنه برای مدت 2 ساعت تا کالباسمون آماده بشه. خب دوستان 2 ساعت کامل شد.
کالباسا رو زمانی در بیارید که کامل خنک بشه، یعنی اجازه بدید که حرارت رو خاموش کنید، اجازه بدید کاملا تو آب خنک بشه و بعد کالباسا رو در بیاریم. خب دوستان الان اینا خنک شده، ما اینا رو از قابلمه بیرون میاریم. هنوز مقداری گرم هستن. کاری که میکنیم اینا رو داخل کیسه فریزر میذاریم و به مدت 3-4 ساعت توی یخچال یا 1 ساعت داخل فریزر قرار میدیم قبل از اینکه برششون بدیم. همونطور که میبینید دوستان عین کالباس سالامی بیرون، فوق‌العاده خوشمزه. میتونید فریز کنید، سرخ کنید، کاملا سالم و راحت.